This course comprises a book entitled Persian Language Teaching. In Persian آموزش زبان فارسی. تمرین 32. زن او، زن او، شوهر او، شوهر او، دوستهای من، دوستهای من، چشمهای تو، چشمهای تو، شاگردهای شما، شاگردهای شما، استاد ما، استاد ما، اسم معلم شما، اسم معلم شما، دست راست من، دست راست من، چشم چپ زن او، چشم چپ زن او، گوشت گوسفند، گوشت گوسفند، لباس قهوه‌ای معلم بابک، لباس قهوه‌ای معلم بابک، چای پسر من، چای پسر من. دانشگاه تهران خیلی بزرگ است. دانشگاه تهران خیلی بزرگ است. آن نارنگی سبز کال است. آن نارنگی سبز کال است. 15 گیلاس شما همه قرمزند. 15 گیلاس شما همه قرمزند. 15 گیلاس شما همه سرخند. 15 گیلاس شما همه سرخند. خر حیوان خوبی است. خر حیوان خوبی است. اصفهان شهر بزرگ زیبایی است. اصفهان شهر بزرگ زیبایی است. شیر سفید است ولی قهوه قهوه‌ای است. شیر سفید است ولی قهوه قهوه‌ای است. آن زنهای لاغر کیند؟ آن زنهای لاغر کیند؟ آن مردهای چاق دیروز اینجا بودند. آن مردهای چاق دیروز اینجا بودند. باغ کوچک، باغ کوچک، دیوارهای باغ بزرگ دوست من، دیوارهای باغ بزرگ دوست من، دیوارهای باغ بزرگ دوست من، دیوارهای باغ بزرگ دوست من. گیلاسهای زرد خیلی ریزند. گیلاسهای زرد خیلی ریزند. این 16 درخت هلو. این 16 درخت هلو. هوای شهر تبریز همیشه سرد است. هوای شهر تبریز همیشه سرد است. لباس آبی خواهر او هنوز نو است ولی لباس قرمز خانم تو کهنه است. لباس آبی خواهر او هنوز نو است ولی لباس قرمز خانم تو کهنه است. لباس آبی خواهر او هنوز نو است ولی لباس قرمز زن تو کهنه است. لباس آبی خواهر او هنوز نو است ولی لباس قرمز زن تو کهنه است. 12 شاگرد و 17 دانشجو. 12 شاگرد و 17 دانشجو. این یک درخت گلابی است و آن یک درخت پرتقال است. این یک درخت گلابی است و آن یک درخت پرتقال است. یک اسب سفید. یک اسب سفید. اسب سفیدی. اسب سفیدی. یک اسب سفیدی زیر درخت است. یک اسب سفیدی زیر درخت است. آن 5 کتاب روی میزند و آن ساعت سنگین روی دیوار است. آن 5 کتاب روی میزند و آن ساعت سنگین روی دیوار است. یک گربه سیاه و سفید. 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 گربه سیاه و سفیدی. گربه سیاه و سفیدی.
یک گربه سیاه و سفیدی روی درخت است. یک گربه سیاه و سفیدی روی درخت است. دست چپ شما روی چشم راست من است. دست چپ شما روی چشم راست من است. رنگ موی معلم پسر آنها قرمز است. رنگ موی معلم پسر آنها قرمز است. رنگ موی معلم پسر آنها سرخ است. رنگ موی معلم پسر آنها سرخ است.